چطوری؟ آقا من آماده شدم، دارم میرم امروز خوشگلاسیون، دارم میرم فیشال کنم توی یکی از خفن ترین جای ونکوور. حالا بهتون معرفی میکنم که کجاست. همونطور که میبینید آرایشم اصلا نکردم، پوستم تمیز، دوشم هم گرفتم که برم فیشال بشن پوستم جون بگیره. حالا از مراحلش رو اینا هم فیلم میگیرم ببینید. رسیدم طبقه 2. یه جوش مجلسی هم بالا زده رو پیشونی. این دستگاه لیزره؟ نه PRP این هیدروفیشیاله. لپام زد بیرون. الان اینو واسه این بود که پوستم تمیز شه. آره چون کرم زده بودم. اولش کلینزر میزنم. خب بعد پوست چرب جلسه اولت هم هست، باید درمان چیزو انجام بده. بعد اسم این محصولاتتون چی بود؟ من با محصول گینوی فرانسه کار میکنم که گینو یه محصول 50 ساله است. این محصولیه که آدم وقتی کار میکنه حس تازگی برای خودش حس تازگی به آدم میده. برای دتوکسیژنه رو میزنم که برای سنت مناسبه. دتوکسیژن رسان پوسته. این دستگاه دقیقا چیکار میکنن؟ این دستگاه اسکرابره برای تخلیه کومدون. کومدون جوش‌های سرسیاه، جوش‌های سرسفید. بینیت هم من کردی؟ آره. چقدر درد میگیره. دقیقا یادم صدف بیوتی هم همش میره فیشال میکنه، این مرحله رو دوست همیشه قیافش یه وری میشه. چه دوست داره واقعا صورتی قسمتش صورتی. حالا هواش صورتیه. خب حالا این چیه؟ چی میشه با این؟ نگاه نکن اینجا. آره دیگه اونجا نگاه نکن. نه شبیه لبو شدم. کوهنز کلن ضد عفونی میکنه، نمیذاره جوشهایی که فعالن ضد عفونی میکنه، نمیذاره جوش بزنی. چیز داره، درد نداره. حالا رسیدیم به جاهای شیرین. این ماسک روزه گفتیم. این ماسکی که الان زدم ماسک ماسک دیتوکسیژنه، اکسیژن رسانی میکنه به پوست و چیکار میکنه دیگه؟ بعد این ماسک ماسک دتوکسیژن است که اکسیژن رسانه خیلی قویه برای پوست. بعد تو طول روز اون چیزایی که مصرف کرده باشی زیاد تو طول روز مصرف میکنی، این باعث میشه وقتی این ماسک رو بر میداری
قشنگ بوشو خود آدم احساس میکنه. مثلا کافی زیاد مصرف کرده باشی، مثلا من امروز کافی خوردم، هر روز کافی میخورم، یا بوی کافی از تو بعد پوستم میزنه بیرون. از کجا مثلا وقتی میزنه؟ برمیداری اون بوش مثلا خودت اوکی. احساس میکنی. آره. یا مثلا اگر کسایی که سیگاری باشن، مثلا بوی سیگار مثلا قشنگ از پوستشون میاد بیرون. آشپز باشن مثلا اون چربی ها اینا میاد بیرون. اگه کتاب زیاد خونده باشی بوی کتاب میاد بیرون. آره قشنگ ولی خوش شد نه؟ اون کتاب میاد بیرون. جالبه. حالا ببینم تو چی زیاد ماسک دیتوکسیژن. جدی؟ جدی بوی چی میداد؟ بوی خاصی نمیده. بو خوب میده؟ آره. مال همه بو خوب میده؟ نه میگم مال بعضی ها بوی یکی و دو نفر انقدر همون میره تو بو صابون بو شامپو کتاب میده. نزد. کتاب نمیخونی، بو همون میده. بو همون میدی تو. قشنگ همین الان من پوستم به خدا یه درجه روشن شد نشد؟ این کرم مرطوب کننده است؟ نه این روغن ماساژ مخصوصه. پوستم واقعا جون گرفت و حال اومد. خیلی خوب بود. اسم اینجایی که رفتم فیشالم رو انجام دادم ملا اسکین کیر کلینیکه که حالا آیدی اینستاشون و اینا هم براتون حتما توی دیسکریپشن میذارم. خیلی خفن بود واقعا. مرسی که تا اینجای ویدیو همراهیم کردین. من الان باید سریع برم خونه، آماده‌شم برم سر کار. پوستم واقعا همین الان یه درجه روشن شد، ولی حتما نتیجهش هم براتون میگم. و حالا یه سری خدمات دیگه هم انجام میدن که قرار ماهای بعدم برم اونا رو انجام بدم، اونا رو براتون ویدیو میگیرم. ولی کارشون واقعا محشر بود. یکی از بهترین جایی بود که رفتم من فیشال انجام بدم. بای بای.